حزین آواره حزین تنهایی، حزین آواره حزین تنهایی. به کابل جان به کابل جان به کابل جان سلام، افغانستان سلام افغانستان سلام. به تاخر جان به تاخر جان به تاخر جان سلام، افغانستان سلام افغانستان سلام. حزین تنهایی حزین زندان، حزین تنهایی حزین زندان. به کابل جان به کابل جان به کابل جان سلام، افغانستان سلام افغانستان سلام. به تاخر جان به تاخر جان به تاخر جان سلام، افغانستان سلام افغانستان سلام. حزین تنهایی و حزین زندان، حزین تنهایی و حزین زندان. به کابل جان به کابل جان به کابل جان سلام، افغانستان سلام افغانستان سلام. افغانستان سلام افغانستان سلام. مسافرم چی کنم نیست منزلم یارم، مسافرم چی کنم نیست منزلم یارم. غریبم دامن دریای کابلم یارم، غریبم دریای کابلم یارم. حزین آواره حزین سرگردان، حزین آواره حزین سرگردان. به کابل جان به کابل جان به کابل جان سلام، افغانستان سلام افغانستان سلام. حزین آواره حزین تنهایی، حزین آواره حزین تنهایی. به تاخر جان به تاخر جان به تاخر جان سلام، افغانستان سلام افغانستان سلام. حزین زندان حزین زندان. به تاخر جان به تاخر جان به تاخر جان سلام، افغانستان سلام افغانستان سلام. حزین آواره حزین تنهایی، حزین آواره حزین تنهایی. به کابل جان به کابل جان به کابل جان سلام، افغانستان سلام افغانستان سلام. به تاخر جان به تاخر جان به تاخر جان سلام، افغانستان سلام افغانستان سلام. حزین تنهایی و حزین غم ها، حزین تنهایی و حزین غم ها. به کابل جان به کابل جان به کابل جان سلام، افغانستان سلام افغانستان سلام. حزین غم هایش حزین تنهایی، حزین غم هایش حزین تنهایی. به کابل جان به کابل جان به کابل جان سلام، افغانستان سلام افغانستان سلام. حزین آواره حزین سرگردان، حزین آواره حزین سرگردان. به کابل جان به کابل جان به کابل جان سلام، افغانستان سلام افغانستان سلام. به تاخر جان به تاخر جان به تاخر جان سلام، افغانستان سلام افغانستان سلام. حزین زندان حزین زندان. به کابل جان به کابل جان به کابل جان سلام، افغانستان سلام افغانستان سلام.
سلام از این غمهایش، از این آواره، از این غمهایش، از این آواره. بتخور جان، بتخور جان، بتخور جان سلام. افغانستان سلام، افغانستان سلام. این ترانه زیبای دلنشین شنیدید، یک تحفه ناچیز از طرف بلبل تخاری بر وصف افغانستان تقدیم کردید. دوستان بلبل تخاری هر یکی و احمد شاه جان هم فرمایش داره و قدم شاه جان هم فرمایش داره و خالد جان هم فرمایش داره. با صدای بلبل تخاری خوانده و سروده شد. ترتیب کرده حل ساقب ریکاردین دیجیتال اسلام استودیو.